دلم میخواد یه چیزی رو بهت بگم که بدونی هیچ چیزی تو این دنیا دائمی نیست. نه حال بده تو روزای بد، نه حال خوبه تو روزای خوب، نه روزای بد نه روزای خوبت، نه حرفای قشنگ نه حرفای بدی که میشنوی، نه روزهایی که آرامش داری و نه روزهایی که پر از استرسی. اینا هیچ کدومش دائمی نیستش. پس آروم باش، غصه نخور، این روزها همش میگذره. ما به این دنیا اومدیم که روزهای خوش و روزهای سختمون رو کنار هم سپری کنیم. یه روزی شادیم، یه روزی غمگینیم، این یه چیز طبیعیه، ولی این ماییم که همیشه باید استوار بمونیم، محکم و قوی ادامه بدیم. این ماییم که خودمون باید پاهامون رو محکم بکوبیم زمین و خود واقعیمون رو به تصویر بکشیم. ما باید قشنگ ترین ورژن خودمون رو به خودمون نشون بدیم. ما باید تو جنگ با خودمون برنده باشیم. تو جنگ با خودت برنده باش و بهترین ورژن خودت رو به خودت نشون بده. ما یک بار به این دنیا میایم و یک بار زندگی میکنیم. پس بیایم قشنگ ترین شکل ممکن زندگی رو زندگی کنیم.